چه اندازه باید فاصله باشد از اون جایی که امام می ایستد، محل قرار گرفتن پاهای امام، تا محلی که سجدگاه مأمومین مأمومین هست هستند. در پشت سر امام، چقدر باید فاصله باشد؟ خدمت شما عرض کنم این بحث حضرت آیت الله العظمی سیستانی حفظه الله، همونطور که ما بارها برای شما و برای بینندگان عزیز نشان دادیم، خب رساله جامع است و جلد اولش فعلا آمده، هنوز جلد دومش نیامده، بسیار رساله کارگشایی است، مطالب همون مطالب است، اما غنا بخشیده شده، دستبندی های خوبی شده. ما توصیه میکنیم که را در خانه داشته باشند و گفتیم که در اینترنت هم در سایت حضرت الله العظمی سیستانی هست، قابل دانلوده. معظم الله جناب آقای نعمتی ایره باز در نماز جماعت در شرط پنجم، درست، وقتی که شرط پنجم گفته اتصال بین صفهای نماز جماعت رعایت شوه، حتی اتصال بین صفها رعایت شوه، و از این طرف در همینجا گفته شده که فاصله او جایی که مأموم مورش میمانه، درست، سجده میکنه، با پاهای امام نباید بیش از یک قدم بزرگ باشه، احتیاط واجب، بیش از یک قدم بزرگ باشه. دقیقا همین قضیه با کسایی که به طرف چپ و راست انسان از طرف چپ یا از طرف راست یا از طرف چپ متصل به صف میشه، اینجا هم همین قضیه باید باشه، یعنی از یک گام بزرگ نباید فاصله چی باشه؟ بیشتر باشه، که اگر از یک گام بزرگ فاصله زیادتر شد، نماز او شخص به جماعت صحیح نیست. او دیگه باید نیت چی کنه؟ فرادا کنه. یعنی اتصال به جماعت نداره. نداره دیگه. یکی از موانعی که در بحث نماز اهل بیت معصوم علیهم السلام ذکر کردن، نیت ظلمه. عجب. یعنی ظلم آنقدر در نزد خداوند و اهل بیت قبیح و نارواست که کسی نیت ظلم هم بکنه، خداوند نماز او قبول نمی‌کنه. یک روایت هست در حدیث قدسی که از وجود مقدس امام صادق نقل شده که این در این دو عامل در حقیقت گفتش، دو تا مانع، یکی همه بحث نیت ظلمه و یکی هم بحث چشم چرانی و گناه عدم مراقبت از چشم. فیما اوحى الله تعالی الی داوود، خداوند به حضرت داوود یکی از پیامبران بزرگ الهی خداوند وحی فرمود که ربما صلی العبد، بسا هست که یک انسانی از بندهی نماز به جا میاره. از این معلوم میشه که بازی بحث در یک جای دیگری هم مطرح کردیم، در همه امت ها نماز بوده، درست، خب حضرت داوود که به شریعت اسلام نبودن ولی نماز در زمان اونها بوده. ربما صلی العبد فاضرب بها، من این نماز را به صورت او میزنم، یعنی خداوند سبحان با این دایلو که دریای رحمته، با این که مظهر لطفه، با این که بسیار مهربان هست، این نماز قبول نمیفرماید. فاضرب بها وجهه، علتش رو در خود روایت اشاره کردن، ذالک الذی یکثر الالتفات الی حرم المؤمنین بعین الفسق. این آدم یه خصوصیتش اینه که خیلی نگاه میکنه به ناموس مردم با چشم فسق، یعنی به قصد گناه، به قصد لذت حرام.